هلو لیب فقوینده. سلام دوستان. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. خب بریم امروز شروع کنیم با بحث مربوط به گراماتیک مربوط به اسم ها. توی بحث اسم هایی که ما داریم توی آلمانی به دو حالت تقسیم میشن. یه سری اسم هایی که شناخته شده هستن و یه سری اسم هایی که شناخته شده نیستن، ناشناسن. شناخته شده مثل چی؟ مثلا میگیم که یک آقایی، یک مردی داره از کوچه رد میشه که ما میشناسیمش. مثلا میگم پدر منه، برادر منه، میشناسیمش، هم من هم شما میشناسیدش. این اسم میشه شناس، یا به طور کل توی آلمانی آرتیکل در، داس و دی ممکنه بگیره. اوکی. اما الان میگیم یه فردی داره از کوچه رد میشه، ما نمیشناسیمش. اوکی، این میشه ناشناس برای ما. درسته؟ وقتی که اسم ناشناس باشه ما این آرتیکل ها رو نمیگیره. پس وقتی که فردی برای ما شناس هست که مثلا کتابی، اتوبوسی، میزی برای ما شناخته شده هست، به آلمانی بشتیمته، بهش میگیم بشتیمته نومن. اوکی، پس برای اینها آرتیکل گرفته میشه، آرتیکل در، داس و دی گرفته میشه. حالا چرا این آرتیکل ها گرفته میشه؟ به این خاطر بود. و الان میخوایم بگیم که چه آرتیکل هایی میگیرن. به طور کل توی آلمانی همه اسامی اجسام، افراد، هر چیزی به 3 قسمت تقسیم میشن. یکی یا مردن، جنسیتشون ماسکولینن، یا جنسیتشون خنثاست، نه مرد نه زن، نویتقال، یا فمینینن، یا زن هست جنسیتشون. اوکی. خب به ترتیب برای اونهایی که ماسکولین هستن آرتیکل در گرفته میشه، برای اونهایی که خنثی هستن آرتیکل داس، برای اونهایی که فمینین هستن یا جنسیتشون زنه آرتیکل دی میگیره. بریم به طور کل مثال بزنیم دیگه. برای ماسکولین مثلا اتوبوس جنسیتش مرده، میشه در بوس، یعنی یه اتوبوس شناخته شده، در بوس. درتیش، درتیش، اوکی، یعنی یک میز شناخته شده. داس آوتو، خودرو، جنسیتش خنثاست، میشه داس آوتو. اوکی، یک ماشین شناخته شده. داس بوخ، درسته، یک کتاب شناخته شده، اشتهار میگه رو ما میشناسیم، پس میشه داس بوخ. اوکی. مثال بعدی یک. اوکی، دی یکه، یعنی یه ژاکت شناخته شده. کلا جنسیت یکه فمینینه، زنه. دی تشه، کیف زنانه، کیف زنانه که شناخته شده. دی یکه، دی تشه، انشالدیگونگ، ببخشید، دی تشه. خب و هر کدوم از اینها رو ما میتونیم جمع کنیم. مثلا میگم برای کتاب جمعش میشه بیوشا. اوکی. برای جمع ها آرتیکل دی گرفته میشه. همه جمع ها، هر کدوم از اینا که ما جمع کنیم آرتیکل دی گرفته میشه. برای مثال دی آوتوز، دی آوتوز یعنی ماشین ها که میشناسیمشون، اون ماشین ها. دی بوشا، دی بوشا. اوکی. خب حالا بریم سراغ چند تا مثال از همین. خب اول از همه بحثای مربوط به ماسکولین رو شروع کنیم. ماسکولین یا جنسیتشون مرد باشه میخوایم یه مثال بزنیم. Das ist der Bus. این اتوبوسه، این اون اتوبوس هست که ما میشناسیمش. Das ist der Bus. Das Buch ist sehr groß. Okay. Das Buch ist sehr groß. Das Buch ist sehr groß. اوکی، یعنی این کتاب هست خیلی بزرگ، میشناسیم این کتابو، درسته؟ این ورتابوخه. اوکی، میشناسیمش. Das Buch ist sehr groß. خب مثال بعدی. Die Tasche ist sehr schön. یعنی چی؟ اون میز، die Tasche، اون کیف زنونه، ist
زرشون خیلی خوشگله، اون کیف زنونه خوشگله، زیباست. اوکی. حالا به صورت جمع دی آوتوز، اون خودروها که میشناسیمشون، زین سوتویا، خیلی گرون هستند. اون خودروها خیلی گرون هستند. خب امیدوارم این آموزش به کارتون بیاد و کاربردی باشه براتون. اگه سوالی داشتید میتونید از طریق تلگرام و شماره من 921 104 69 59 با من در ارتباط باشید. همچنین دوستایی که میخوان کلاس بگیرن میتونن با بنده تماس بگیرن جهت هماهنگی کلاس و اینکه من بگم که برای همه بچه‌ها بلا استثنا یک جلسه آزمایشی دارم که تضمین آموزش بنده هستش و اگر علاقه ای نداشتن لازم به پرداخت هیچ هزینه ای نیست. موفق و پیروز باشید.